گلهای رنگارنگ، برنامه شماره 516. این برنامه با همکاری مهستی تنظیم گردیده. آهنگ اصفهان از اسدالله ملک، ترانه از بهادر یگانی، تنظیم از جواد معروفی. اشعار متن برنامه از عماد خراسانی، هلالی جغتایی. گوینده فیروزه امیرمعز. سعی کردم که شود یار ز اغیار جدا، آن نشد عاقبت و من شدم از یار جدا. از من امروز جدا می شود آن یار عزیز، همچو جانی که شود از تن بیمار جدا. دیوار سرایش تن کاهیده من، همچو کاهیست که افتاده ز دیوار جدا. من که یک بار به وصل تو رسیدم همه عمر، کی توانم که شوم از تو به یک بار جدا. شرر زده بر جان
نه برق امیدی نه نور نویدی نه صبح سفیدی در این شب به جان زدی آزر حراب دیگر دلم شده گفتم نباید خم غمینم تنها به خلوت شبها شکست دلم را جدایی تو چو شعله لرزان چو آتش سوزان شرر زده بر جان جدایی تو. روز نوروز است سرو گل عذار من کجاست در چمن یاران همه جمعند یار من کجاست نیست یک ساعت قرار این جان بی آرام را یارب آن آرام جان بی قرار من کجاست. این بود گلهای رنگارنگ، برنامه شماره 516.